ما یک دستگاه چیلر رو راه اندازی کردیم. کمپرسور CSH 95 180 تن گاز R22 هست. گاز R407 به این کمپرسور شارژ کردیم. علت داره و علت رو میگیم. بریم یه نکته ای هست تو این چیلر. ببینید ما اومدیم برای این کمپرسور که تعمیر کرده بودیم سافت استارتر نصب کردیم. یه گزینه بسیار خوب هست برای کمپرسورها. کنتاکتورها رو کندیم، حذف کردیم، سافت استارتر گذاشتیم. توی نمایشگری که نصب کردیم برای کنترلر دانفوس 152 بیایم یه چیز جالب ببینیم. پوزیشن اکسپنشن 100% سوپرهیت 15.6 دمای سنسور 13.5 درجه. پس سنسور ساکشن داره دمای 13.5 درجه ساکشن میگه. ما به جای اینکه سنسور رو تو خروجی اواپراتور نصب کنیم آوردیم اینجا نصب کردیم. اینجا 13.5 میده، سر کمپرسور 18 میده. اما بیاین نزدیک اواپراتور یه لوله صاف داریم، میایم اینجا ما یه فیلتر ساکشن داریم. تغییر سایز داده شده از 4 اینچ اینجا آوردن 3 اینچ، اینجا هم آوردن 3 اینچ. بیایم دما رو بگیریم. دقیقاً تو خروجی اواپراتور -3 هستش. -3. ترمومتر رو بیاریم بالاتر، اون ور هم دوباره منفیه، از این ور بیارید توی خروجی بذاریم 5 6 8 درجه داری میره بالاتر، 8.5 درجه داری میره روی 9 درجه. پس ببینید ما این فیلتر ساکشنی که گذاشته توش هم خالی هستا، اما این تغییر سایزی که داده باعث شده دبی جرمی مورد ما رو بیاره پایین. از اون طرف زمانی که سنسور اینجا نصب میکنی پوزیشن اکسپنشن میشه 70%. 70% که میشه پوزیشن اکسپنشن، از اون ور ساکشن یخ میزنه، بعد از اکسپنشن هم یخ میزنه. اما سنسور رو ما تنها 1 متر جابجا کردیم. 1 متر جابجا کردیم. میبینید این دما الان 10 درجه رسیده، دمای بعد از فیلتر. یخ زدگیمون رفت، اما هنوز اختلاف ورود و خروج اواپراتور و ورود اواپراتور میزون نیست. این اختلاف ورود و خروج 1.5 درجه است. باری که روی این دستگاه هست کمه، این اختلاف نباید باشه. دمای جوشش رو آوردیم پایین الان با این فیلتری که اینجا نصب شده. فیلتری که نصب شده اینجا کاملا اشتباهه. این تغییر سایزه باعث شده 6 بار کمپرسور سال گذشته بسوزه. ما هم که کمپرسور رو نصب کردیم بعد از 10 روز هنوز نتونستیم راه اندازی کنیم. ایرادات مختلف بود، برطرف کردیم. این ایراد هم هست. روغن هم تو اواپراتور تله میشه که البته میتونه از این قضیه باشه. اگر با این قضیه رفت نشه درب اواپراتور باز میشه، یه لوله برگشت میذاریم. هنوز نمیدونیم ظرفیت اواپراتورمون درست هستش یا نه، که بعد از مرحله اصلاح لوله ساکشن میریم سراغ لوله برگشت روغن اگر نیاز داشت. پس خیلی مهم هست توی چیلر خیلی چیزای ریز رو در نظر بگیریم. میبینید سوپرهیت 15، دمای ساکشن 13.4. در صورتی که ما جای اشتباه نصب کردیم الان سنسور رو، اون جایی که ما نصب کردیم جای درستی برای دمای ساکشن نیست. فشارها و دمامون خوبه. ما تزریق مایع هم نصب کردیم. با جابجایی لوله پوزیشن که افزایش پیدا کرد فشار ساکشن کمی بالاتر رفت. فشار دیسچارجمون هم تغییری نداشت. آمپرمون هم مناسب هست، 220